سلام، امیدوارم که خوب باشید. امروز با هم میخوایم یه مقایسه راجع به اروپا و آمریکا داشته باشیم تا دید بهتری بهتون بده که آیا دوست دارید تو کشور اروپایی زندگی کنید یا تو کشور آمریکایی. یکی از تفاوت‌هایی که شاید قابل توجه باشه اینه که فاصله زمانی بین ایران و اروپا 2 ساعت و نیمه و گاهی که ساعت ایران به دلیل سال نو عوض میشه حتی تا 1 ساعت و نیم کاهش پیدا میکنه. تفاوت زمانی بین آمریکا و ایران حداقل 6 ساعت و 6 ساعت به بالا رو میتونید در نظر بگیرید. پس یکم سخت میشه با خانواده حرف زدن. اگه خیلی وابسته اید و ترجیح میدید هر روز با خانواده حرف بزنید شاید آپشن مناسبی براتون نباشه، چون وقتی که شما بیدار میشید اونا خوابن، یا وقتی که یکم از روز میگذره شما باید برید سر کار اونا همچنان خوابن. وقتی اونا بیدار میشن شما سر کارید، برمیگردید شما خسته اید میخواید بخوابید، اونا تازه وقت آزاد دارن برای حرف زدن و همینطوری تا آخر هفته تقریبا خیلی کم میشه با خانواده حرف زد. این از این قسمت بعدی راجع به برق و گازه. ولی خب تو حالت برقبل وقتی که توی اروپا هستید خب مشکلی پیش نمیاد. ایران اگه 2 ساعت قبل اروپا باشه باز شما میتونید با خانواده حرف بزنید به راحتی. توی اروپا اگه گاز میخواید استفاده کنید بیشتره، مثلا برای آشپزی اینا توی اروپا از برق تأمین میشه، پس گازا برقیه. ولی توی آمریکا مثل ایران گاز از گاز تأمین میشه اگه براتون مهمه و تا حالا از گاز الکتریکی استفاده نکردید احتمالا یکم طول بکشه تا دستتون بیاد با چه درجه حرارتی باید غذا رو بپزید که نه بسوزه و قشنگ جا بیفته. ولی توی آمریکا قشنگ مثل ایران گازها از گاز استفاده میشه و مشکلی نخواهید داشت که فکر نکنم خیلی چیز بزرگی باشه. فقط جهت اطلاع مساحت خونه توی اروپا، منظور اروپای مرکزیه نه کشورهای اسکاندیناوی، تقریبا خونه‌ها کوچولوترن چون که شهرها جمعیتشون کمتره و شهرها خیلی کوچیکترن نسبت به آمریکا. پس خیلی آسونتره از مثلا اینکه بر مسافرت اگه برید یک شهر رو 1 روز 2 روز میشه همه جاهای دیدنیش رو دید. ولی این راجع به آمریکا صدق نمیکنه. مساحت خونه ها اونجا بیشتره و تقریبا میشه گفت مثل ایرانه. خونه هایی که توی اروپا هست شاید اگه به سبک خونواده هامون که خونه بزرگ دوست دارن و تقریبا اونجوری راحت ترن، بیشتر از 100 متر مربع خونه باشه اونجوری برشون اوکی تره. توی اروپا چنین چیزی وجود نداره. خیلی خیلی لاکچری باشه استدیو 20-30-40 متر مربعیه، چون خونه ها گرون تره. پس یکم حجم اندازه خونه کمتره و خونه کوچیک‌تره. طبیعتاً اجاره خونه کمتر از آن بود. برای حالت اجاره تجربه‌ای که من داشتم با یه خانم دیگه اجاره گرفته بودم
که تجربه جالبی نبود. اجاره $1700 بود که برای کلوکاسیون خیلی شرایط مناسبی نیست، در حالی که توی فرانسه، پاریس نه، ولی خب توی شهرهای دیگهش شما میتونید با 400 استودیو اجاره کنید، 400 یورو، یا با 700 یورو توی پاریس میشه استودیو اجاره کرد. یعنی مجبورم نیستید که اخلاق یک نفر دیگر رو تحمل کنید که اصلا باهاتون زمین تا آسمون تفاوت داره. ولی خب خونه‌هایی که توی فرانسه میشه یا توی اروپا میشه اجاره گرفت خیلی کوچیک‌تره و تجهیزاتش کمتر از خونه‌هاییه که توی آمریکا اجاره میگیرید. خوراکی خوراکی اروپا قطعاً از آمریکا بهتره از لحاظ کیفیت، سلامتی و چیزهای متفاوت. ویتامین هایی که دریافت میکنید، مواد غذایی اروپا خیلی سالم تر از آمریکاست. توی سوپرمارکت های آمریکا غذای آماده گرم هم پیدا میشه. منظور از غذای آماده منظورم مثلا پیتزاهای یخزده اینا نیست. یه سری مثلا میتونید غذا سرو کنید بر خودتون رو بیارید بیرون تو پارک بخورید. غذاهایی مثل سالاد اینا هم توی سوپرمارکت های اروپایی پیدا میشه، ولی اینکه غذای گرم بفروشن خیلی کم و تقریبا وجود نداره. ولی مواد غذایی اروپا خیلی خوشمزه تره و اینکه چون کشور کوچولوتره، مثلا اگه یه چیز خاصی از یه کشور اروپایی دیگه لازم داشته باشید خیلی آسون میتونید پیداش بکنید، در حالی که چنین آپشنی توی آمریکا نیست. مثلا اگه پنیر دودی ایتالیا رو توی فرانسه دوست داشته باشید بگیرید، خیلی آسون میتونید توی اوشان پیداش بکنید، یا کرم پسته ایتالیا رو راحت میشه توی اوشان پیدا کرد توی فرانسه، یا چیزای شبیه به این. ولی توی آمریکا چنین چیزی پیدا نمیشه، یا اگه پیدا بشه خیلی گرونتره. حساب بانکی توی آمریکا چون از بیشتر فرهنگ‌ها اومدن و از همه کشورها تقریبا هستن، خیلی آسون‌تر میشه برای یک فرد ایرانی حتی با وجود تحریم‌ها حساب باز کرد، در حالی که حساب بانکی باز کردن برای یک فرد ایرانی توی فرانسه احتمال داره حتی 1 ماه یا 2 ماه هم طول بکشه، بسته به تحریم‌ها. مثلا بانک‌ها معمولا قبول نمی‌کنن یا ترجیح میدن با فرد ایرانی کار نکنن، چون که حس میکنن پولشوییه و چیزهای دیگه. و قطعا توی آمریکا مدارک کمتری برای باز کردن حساب بانکی نسبت به اروپا لازمه و حداقل 1 ساعت بعد اینکه مدارک رو تحویل دادید میتونید کارتتون و همه چیزایی که مربوط به حساب، حتی چک، حتی کریدیت کارت، دبت کارت و هر نوع کارت دیگه که بخواید رو دریافت بکنید. حتی میتونید وام بگیرید، در حالی که چنین چیزی توی اروپا اولا کریدیت کارت نمیدن، دوما کارتتون 2 هفته طول میکشه تا بیاد توی فرانسه و 2 هفته هم طول میکشه که رمزش برسه دم خونه، پس یکم زمان طولانی تره. سیاست آمریکا اینه که افراد رو مقروض داشته باشه تا همیشه بتونه به عنوان نیروی کار ازشون استفاده کنه. تقریبا یه چیزی مثل بردهداری جدید، برای اینکه شما وقتی حساب بانکی باز میکنید کریدیت کارت دارید و یکم چشم و همچشمی زیاده، پس همه میرن لباس میگیرن، توی لباس میخرن، توی از حساب کریدیتشون
استفاده میکنن که هزینه لباس رو پرداخت کنن، یا بعد 1 ماه میرن لباس رو پس میدن یا پس نمیگیرن به دلیل اینکه لباس استفاده کثیف کهنه شده، پس مجبورن اون پول رو پرداخت بکنن. و از اونجا که همه چی گرونه، پس یکم حساب کریدیتشون کم و زیاد و زیاد و زیادتر میشه و برای اینکه اون بدهی ها رو پرداخت بکنن، همیشه اون ترس رو که من باید کار داشته باشم تا بتونم بدهی هام رو بدم توشون هست و همیشه باید این حس رو داشته باشن که باید کار بکنن و نمیتونن بیکار باشن یا شغلشون رو از دست بدن. پس این هم هست و بانک‌ها هم خیلی بهشون ایمیل به آمریکایی‌ها ایمیل میدن، یا افرادی که اونجان، یا حتی بانک‌ها میرن بعضی روزها توی مدرسه و این کریدیت گرفتن و وام گرفتن رو رواج میدن و که فرد مجبور بشه کار بکنه که بدهی‌هاش رو بده. این رو هم مواظب باشید اگه دارید میرید خرید بکنید، اونجا ازتون میپرسه که آیا کریدیت کارت میخواید مثلا برای H&M یا برای فلان مارک، فلان مغازه یا چیزای مختلف. اگه تو اون فرهنگی بزرگ نشدید که از وام و بدهی و اینا خوشتون بیاد، پس مواظب باشید که چه جوابی قراره بدید و چه جوری زندگی بکنید. شغل، امنیت شغلی نیست توی آمریکا. شغل زود گیر میاد، ولی خب احتمال اینکه برید بیرون و اخراجتون بکنن زیاده، در حالی که توی اروپا خیلی سریع شغل گیر نمیاد، ولی احتمال اخراج کردن تقریبا خیلی سخته، چون که کارهای اداری و کاغذبازی زیادی لازمه. برای همین افرادی که کار پیدا میکنن خیالشون راحته که میتونن شغلشون رو نگه دارن و سازمان کاریابی و مثلا توی فرانسه فرانس تروای هم خیلی ازشون حمایت میکنه تا اینکه بتونن کار پیدا کنن و حتی یه سری دوره ها رو هم بگذرونن که بتونن شغلی که مناسب علایقشون هست رو پیدا بکنن. چنین چیزی توی آمریکا تقریبا نیست و افراد ترجیح میدن، چون هزینه تحصیل زیاده و یه سری ها هم وام میگیرن که بتونن هزینه تحصیل دانشگاه یا حتی مدرسه بچه هاشون هم بدن. برای همین بیشتر افراد تصمیم میگیرن تا دبیرستان ادامه تحصیل بدن و بعدش برن سر کار، چون اون مبلغی که باید وام بگیرن تا هزینه دانشگاه بدن رو ندارن یا نمیخوان مقروض باشن. یا مثلا فردی که توی اروپا تحصیل میکنه، خب هزینه دانشگاه برای دانشجوی دکترا توی فرانسه 360 یوروه. این هزینه توی آمریکا سالی شاید $50,000 باشه که کم پولی نیست. پس اروپایی‌ها ترجیح میدن وام بگیرن که خونه بگیرن، آمریکایی‌ها ترجیح میدن وام بگیرن که برن دانشگاه اگه بشه. پس یک مقدار از این لحاظ عقب‌ترن، در حالی که از این ور درآمد اروپایی‌ها کمتر از آمریکایی است. تقریبا شاید خیلی کمتر باشه، 1/4 بر بعضی از شغل‌ها. ولی خب اون حس مقروض بودن رو نداره. اگه درآمد و پول براتون مهمه، میتونید بازم اینم یکی از آپشن هایی باشه که آمریکا رو ترجیح بدید. امکانات تفریحی، خب اروپا موزه هاش قشنگتره، آمریکا
چیزهای قدیمی خوشگل شاید توش کمتر پیدا بشه، ولی خب با توجه به تکنولوژیایی که دارن چیزهای جدید خوشگل میتونید توی موزه ها ببینید. مثلا افراد مشهور وقتی مجسمهشون رو درست کردن تقریبا مثل خودشون، واقعی خودشونه، ولی خب موزه هایی مثل موزه لوور پاریس خب یه چیز تکیه که مخصوص فرانسه است. ولی بعضی جاهای دیگه، جاهای تفریحی گرون رو آمریکا میتونید تجربه کنید. جاهای طبیعی، طبیعت بکر و زیبا، درسته که نشنال پارک ها و پارک های جنگلی مختلفی هست که شما میتونید با ماشین برید و اونجا بمونید، ولی خب کمپ کردن توی اروپا هم امکان پذیره. و اگه بخوام به هر دوشون امتیاز بدم، شاید بجز موزه که موزه اروپا رو من ترجیح میدم، شاید مکانهای دیدنی هر دوشون مثل هم باشه. یعنی جذابیت مکانهای تفریحی هر دوشون جذابیت خاصی داشته باشه. قطعا خب موزه توی آمریکا رایگانه، ولی خب توی اروپا باید براش هزینه پرداخت بکنیم. مسافرت: کشورهای اروپایی و شهرهای اروپا خیلی به هم نزدیکه. اینکه شما بتونید با وسایل حمل و نقل عمومی از یه شهری به شهر دیگه برید یا از یه کشور به کشور دیگه برید خیلی آسونه. مثلا از فرانسه اگه بخواید برید آلمان شاید 2 ساعت 3 ساعت طول بکشه، 3-4 ساعت طول بکشه. یا بلژیک، لوکزامبورگ، یا از لوکزامبورگ باشید برید بلژیک میتونید 1 روزه برید بگردید و برگردید. مجبور نیستید که چند روز رو توی ماشین باشید. ولی توی آمریکا به دلیل پهناور بودن ایالات متحده از یه قسمت به قسمت دیگه زمان زیادی حتی برای هواپیما لازمه که توی سفر باشید، یا افرادی که بیشتر دوست دارن خودشون رانندگی بکنن خب از یه ایالت به ایالت دیگه شاید زمان زیادی لازم باشه که شما توی جاده باشید. ولی این در حالیه که برای کشورهای اروپایی این زمان خیلی کمه. پس اگه فردی هستید که بیشتر دوست دارید توی جاده باشید، شاید اینم میتونه یکی از نشونه هایی باشه که آمریکا رو ترجیح بدید. خب ماشین ظرفشویی تقریبا توی اروپا به دلیل گرون بودن برق کمتر استفاده میشه. منظور اروپای مرکزی، کشورهای اسکاندیناوی نه قطعا. و سینک های آمریکایی یه چیزی دارن که اگه آشغالی توی ظرفشویی گیر کرده باشه یا مثلا بخواید یه چیز رو خورد کنید میتونید شیر آب رو باز کنید و آشغالای توی سینک رو خورد میکنه و به سمت آشغالدونی هدایتش میکنه. اینو من توی اروپا ندیدم. شاید این براتون جالب باشه دونستنش. و ماشین ظرفشویی هم که باز بستگی به خود فرد داره. توی اروپا یکم برق شاید گرونتره یا چون درآمد مردم کمتره، کمتر من دیدم توی خونه ها ماشین ظرفشویی داشته باشن. اما توی آمریکا نه، تقریبا یه چیزیه که یه چیز نرماله که همه جا استفاده میشه. لباسای آمریکایی خوشگل‌تر از لباسای اروپاییه به دلیل همون مصرف‌گرایی و اینکه مردم تشویق بشن به بیشتر خریدن. تنوع و سایز لباس‌ها
خیلی بیشتره، حتی برای افرادی که اضافه وزن دارن یا افرادی که خیلی لاغرن، افراد قد بلند، قد کوتاه. لباس‌ها خیلی با سایزهای مختلف، اندازه‌ها و قدهای مختلف طراحی شده. ارزونتر لباس نسبت به اروپا و مردم اروپا بیشتر شاید ترجیح بدن لباس دست دوم بخرن اگه یه چیز ارزون بخوان بگیرن، ولی مردم آمریکا یکم چشم و همچشمیشون زیاده و ترجیح میدن که از رقابت جا نمونن. مردم اروپا بیشتر شاید چشم و همچشمی توی این باشه که چه کتابی بخونم، چه کتابی دوستم خونده منم اونو بخونم، یا بیشتر چی یاد بگیرم، اون چی یاد گرفته منم برم یاد بگیرم یا همچین چیزی. ولی خب توی آمریکا مهمونی هست، من چی بپوشم که دفعه قبل نپوشیده باشم یا همچین چیزایی. پس بر همین تقریبا اگه یکم تجملاتی بودن براتون مهمتره و لباسای شیک پوشیدن براتون مهمتره، یا اینکه براتون مهم نیست اگه حساب کریدیت داشته باشید، این هم میتونه یکی دیگه از آپشن هایی باشه که آمریکا براتون جذابتر میتونه باشه. سبک زندگی همونطور که گفتم اروپایی‌ها ترجیح میدن که مثلا یه کتابی بخونن اگه توی جاده هستن یا تو قطار هستن، یا ترجیح میدن که بعد اینکه کار کردن عصر همگی توی کافه جمع بشن یه چیزی بخورن یا شامی رو با هم داشته باشن، بیشتر حالت تراس که توی تراس‌های بیرون میشینن و نوشیدنی میخورن یا حرف میزنن و خیابون‌های زنده شب رو میتونید تجربه کنید، در حالی که آمریکا کلاب‌های مختلف هست. مردم، من چیزی که دیدم و دوست نداشتم، خب افراد بی خانمان زیاده هم، و این ربطی نداره به آمریکا یا اروپا بودنش. دولت به افراد بی خانمان توی اروپا هم خونه میده، درسته که یکم شاید شرایطش جالب نباشه ولی بالاخره چنین چیزی هست، هم کمک هزینه‌های کف و کمک هزینه غذا و اینجور چیزا رو میده و یه قسمت از درآمد همه افرادم برای این افرادی که کار و خونه ندارن از درآمدشون کم میشه. چنین چیزی توی آمریکا نیست. بی خانمان توی خیابون زیاده. من یکم بستگی به منطقه‌ای هم داره که زندگی میکنید. شاید شبها توی بعضی از جاهای فرانسه هم اون حس امنیت نباشه، ولی تو آمریکا کلا شبها امنیت نبود. من این سبک کتاب خوندن رو بیشتر ترجیح میدم به اون سبک مثلا گوش دادن به موسیقی بلند توی مکانهای عمومی. و چیز دیگه‌ای که من دوست داشتم اینه که توی اتوبوس، مترو و جاهای مختلف توی اروپا احتمال اینکه شما بتونید گوشیتون رو شارژ کنید هست اگه باتری نداشته باشید یا هر چیزی، در حالی که چنین چیزی توی آمریکا نیست. کلا سیستم سرمایه‌داریه و سیستمیه که اگه چیزی تموم شد باید بابتش پول بدید و خب هیچ کمکی نباید انتظار کمکی از دولت داشته باشید. شاید اینجوری هم بهتر باشه، بستگی داره به دید طرف که طرف مقابل که داره قضیه رو بررسی میکنه که چه جوری دوست داره.
باید از دولت انتظار داشت یا نداشت و اینها. قطعاً چیز دیگه‌ای که میتونه روی تصمیم گیریتون برای اینکه اروپا بهتره یا آمریکا تأثیر بذاره این میتونه باشه که دانشگاه‌ها توی آمریکا انگلیسی زبانه ولی توی اروپا شما به هر حال برای خرید کردن یا حتی اگه دانشگاهتون انگلیسی هم باشه برای اینکه توی کنفرانس‌ها شرکت بکنید توی سمینارها و یا کارهای مثلا کلاسی چیزی میذارن بتونید ازش استفاده بکنید لازمه زبان اون کشور رو بدونید یعنی تو آلمان شما باید آلمانی بدونید توی فرانسه فرانسوی توی اسپانیا اسپانیایی توی ایتالیا ایتالیایی در غیر این صورت یکم شاید زندگی خودتون سخت‌تر باشه حتی برای ارتباط گرفتن با مردم برای اینکه دوست پیدا بکنید شاید اینطوری بشه گفت که نژاد پرستی بیشتره ترجیح میدن که زبانشون رو بلد باشید توی کشورشون زندگی میکنید بالاخره باید زبانشون رو هم بلد بود در حالی که توی آمریکا چنین چیزی نیست میشه گفت نژاد پرستی کمتره چون خود آمریکا از افرادی تشکیل شده که از کشورهای کشورهای مختلف بهش مهاجرت کردن پس سعی میکنن با همه یه جور برخورد کنن شاید مثلا گاهی پیش بیاد که چیزای نژاد پرستی هم ببینید ولی در کل میتونیم بگیم که نژاد پرستی خیلی کمتره و اینکه با زبان انگلیسی همه کاراتون راه میفته پس مجبور نیستید که حتما زبان دیگه ای رو یاد بگیرید چیز دیگه ای که شاید براتون مهم باشه استفاده از اسلحه است که توی آمریکا مجازه پس اگه کسی از چیزی ناراحت شد میتونه راحت اسلحه‌شو رو در بیاره و ازش استفاده کنه قطعا توی موزه و یا بعضی جاها نوشته شده که افراد نمیتونن با اسلحه وارد بشن چنین چیزی توی اروپا نیست کسی اسلحه نداره ولی خب نمیشه گفت که مرگ و میر کمتره با توجه به اسلحه یا نه چون که بالاخره حوادثی هست که باعث زنده بودن یا مردن افراد میشه و این توی همه کشورها هم هست یعنی خب بعضیا میگن که اگه دولت مخالفت کرد ما میتونیم از اسلحه‌مون استفاده کنیم بر همین موافق داشتنشن و میگن که ما حق داریم که بتونیم از اسلحه‌مون استفاده کنیم بعضیا هم میگن که نه اینکه اجازه گرفتن زندگی کسی در دست شما باشه تصمیم درستی نیست شاید آدم عصبانی باشه و تصمیم بگیره که بابتش پشیمون بشه برای همین این دیگه بستگی به خودتون داره که چیز مهمی هست براتون یا نه چنین چیزی توی فرانسه وجود نداره خب قطعا افراد آمریکایی بیشتر از افراد فرانسوی یا اروپایی کار میکنن و چون پول در آوردن براشون مهمه سبک خانواده هم میتونم بگم هر دو جا خانواده‌شون رو دوست دارن اینکه شما بتونید دوست پیدا کنید توی آمریکا احتمالش بیشتره و دوستای زیادتری میتونید پیدا کنید نسبت به اروپا خانواده هر دو یک جوره چیز دیگه ای که برای من عجیب بود توی آمریکا اینه که اینکه شما انتظار داشته باشید که یعنی
فرد انتظار داشته باشه که اصلا وام نگیره، چنین چیزی رو تقریبا براشون خیلی تعجب برانگیزه. مثلا من به بانک گفتم که من حساب کریدیت نمیخوام، بانک گفتش که الان اینطوری داری میگی ولی خب حساب کریدیت نداشته باشی نمیتونی خونه بگیری، یا چون که این که خوش حسابی برای ما معلوم نیست، پس اینکه بهت وام بدیم برای گرفتن خونه تقریبا معلوم نیست و یه چیز بدیه کریدیت نداشتن و کلا انتظارا به اون سمت میره که مردم حتما کریدیت داشته باشن. این در حالیه که توی اروپا چنین چیزی نیست. شما اگه مقروض باشید دید جالبی مثلا شاید برای بانک نباشه، نه در حد مثلا در حد کوچیک اوکیه، ولی در حد اروپا در حد آمریکا مقروض بودن شاید اوکی نباشه توی اروپا. خب چیز دیگه ای که شاید براتون جالب باشه دونستنش اینه که مثلا توی آمریکا میتونید کتابای انگلیسی پیدا بکنید، توی اروپا کتابهای انگلیسی رو شاید بشه مثلا ایتالیا پیدا کرد، ولی خب توی کتاب فروشی های فرانسه یکم سخته پیدا کردن کتاب انگلیسی. قطعا میشه از آمازون سفارش داد. یه سایت دیگه هم بود که خیلی خوب بود ولی خب بستنش. و این چیزاییه که الان به ذهنم رسید. بازم اگه سوالی داشتید حتما، یا چیزای دیگه‌ای که شما به ذهنتون رسید، تفاوت‌های جالبی و تجربیات جالبی که داشتید رو با ما هم به اشتراک بذارید. روز خوبی رو براتون آرزو می‌کنم. خدا نگهدار.